عزیز پروگرام آشپزی با شیلا، خوش هستم که امشب باز مهمان خانه‌های شما هستم. برنامه‌های مرا از تلویزیون جهانی پیام افغان می‌بینین و تلویزیون جهانی پیام افغان که خودش برنامه‌های بسیار مفید خوبی دارن. اگر شما می‌خواید که برنامه‌های امثال برنامه‌های ما داشته باشین یا اینکه اعلانات تجارتی و خدای نخواسته اعلانات فاتیتان از این تلویزیون منتشر بسازین، این تلویزیون با بسیار سهولت این برنامه‌های شما را قبول می‌کنن. رئیس تلویزیون آقای خطاب هستن و خودشان هم برنامه‌های بسیار خوب و مفید دارن. از طرف خود و از طرف تیم خود یک تشکری خاص ازشان میکنیم که همیشه پشتیبان برنامه‌های ما بودن. از آقای فرساد و دیگر همکارایی که در پشت پرده برنامه‌های ما را به بسیار وقت مناسب به نشر میرسانن و زحمت میکشن، باز هم تشکر. از آریان جان سروری، کسی که کارهای ایدیت و کمری برنامه را پیش میبرن و واقعا برنامه را با وقت بسیار مناسب بر شما میرسانن، از اونها تشکر میکنم. شما را دیگه منتظر نمیمانیم، میریم تا آشپزخانه و ببینیم که امشب بر شما ما چی آماده میسازیم. امید است که همه شما با ما در آشپزخانه بودید. بریم تا آشپزخانه. بیننده‌های عزیز پروگرام آشپزی با شیلا، حالا آمدیم در آشپزخانه و امروز میخواهیم که باز یک غذای بسیار مزه‌دار بر شما تیار کنیم. غذایی که من امشب میخوایم بر شما تیار کنم دو پیازه هست. دو پیازه یکی از غذای اصیل افغانی هست که بسیار خوشمزه هست و بسیار یعنی مشکل هم نیست تیار کردنش. اگر آدم یاد داشته باشه و بسیار راحتی میتونه غذا رو تیار کنه. و ما اول بر شما با معرفی میگیرم که چی چیزای در این غذا ما ضرورت داریم و بعدا براتون میگم که دلیلش در حین آشپزی میگم که دلیلی که من میخواستم مخصوصا امشب بر شما کباب دو پیازه رو تیار کنم یا دو پیازه رو تیار کنم چی هست و در بالای برنامه قصه کرده و امی غذا رو تیار میکنیم. مواد لازمه هست گوشت گوسفند بهتر است. از گوشت گاو آمدم تیار کردم میتونه، اما گوشت گوسفند بسیار مزه‌دار خوب میاد. گوشت استخوانی گوسفند تقریبا 1.5 کیلو ما گرفتیم و دانه خود تقریبا 1 گیلاس چایخوری که او را شستیم، پاک منظم و تر کردیم. پیاز آدم میتونه که شما میتونید که پیاز سفید بگیرید، اما ما دو نوع پیاز گرفتیم، من پیاز سفید هم پیاز سرخ، چون دوی از بسیار باز در وقتی که دیزاین میشه بسیار قشنگ میه و خوشمزه میه. یک دانه پیاز کلان و 3 دندان سیر که باز من بعدا میگم بر شما که این سیر و پیاز در چی استفاده میکنیم. و ما گشنیز تازه رو شستیم و پاک صفات رو تک کردیم که گشنیز تازه برای دیزاینش بر رویش کار میه. اگر شما میخواین میتونین استفاده کنین، اگر نمیخواین استفاده نمیکنین. دیگر نان پرکی که در افغانستان ما شما خو نام خدا نان پرکی های بسیار خوب و مزه‌دار پیدا میشه، اما چون من در جرمنی فقط فیمروز دانستم که نان پرکی گرد پیدا کنم گرفتیم. دیگه مسائل مختلفی که من همیشه این مسائل رو استفاده میکنم هست و چیزی که در دو پیازه زیاد استفاده میشه و باید هم استفاده شه مرچ سیاه هست، کورام داریم و سرکه 5% هم استفاده میکنم چون سرکه بسیار تیز لازم نیست، چون برای میدان خوب نیست و مزهش هم بسیار تیز میشه و روغن هم به مقدار ضرورت و آب هم به مقدار ضرورت. پس برای درست کردنش اول یک دانه پیاز کلانه که ما داریم این رو میگیریم و شما میتونید که کلان توتیش کنید، مشکل نیست. این رو توت هم میکنید و بعدا و امی سیری که دارین ایره امی دو دانه زیره ما توتا میکنم همراه پیاز و یک دانه دیگه زیره بعدا میمانیم که وقتی که باز پیاز ارقی را استفاده کردیم باز ایران استفاده میکنیم. ما پیش از این که پیاز پرتی گوشتی که پیش از پیش شسته شده آماده هست پاک و صفا این را میگیریم داخل دیگ میتازیم. ما مقلا روشن کردیم، مقل گرم است، داخل دیگ میتازیم و این را خوب یک دفعه چون میکشه و بعدا
امی یک دونه پیاز تازه کردگیه همراه دونه سیری که ما آماده ساختیم ایره داخل از این میندازیم. دلیل انداختن سیر در داخل گوشت این است که گوشت گوسفند هست یک دقیقه خودش یک بوی داره و امی خود سیر وقتی که داخل گوشت میفته امی بوی گوشت از بین میبره و هم خوشمزه میسازه. من سیر بسیار وقت استفاده میکنم، زیادتر وقت استفاده میکنم. شما میتونید که گوشت امین کمی انداختین میتونید که با آب ایناشو بندازین بسته کنید، اما بهتر است که اگر گوشت یک کمک چی شوه به حساب در خود می پیاز و اینا یک کمک سرخ شوه بسیار خوبش میاد. من خودم شخصا روغن نمیندازم چون خود گوشت روغن میکشه. گوشت‌های گوسفند به صورت عموم روغن دارن و خودشان روغن میکشن و غذای چرب من قدر زیاد دوست ندارم. اگر کسی میخواد که روغن پرته میتونه چند قطره روغن هم استفاده کنه داخل از گوشت پرته، اما من شخصا خودم نمیندازم. و اینا پیش از اینکه این سرخ شوه مسائل مختلف مثلا نمک که باید پرتادم و ما مثل که همیشه براتون نشان دادیم خودم 7 رقم مساله را ایل کلان، ایل خرد، دالچینی، میخک اینا را همیشه میده میکنم و این یک بسیار مزه‌دار میشه و طعم ذائقه‌ای خوب میده. از یا یک کمک من میندازم کری تند یک کمک میندازم و بسیار کم یک کمک مرچ سرخ و زیاد که مهم است در این غذا زردچوبه هست. زردچوبه میندازیم که رنگ می گوشت و میهاب گوشت زردگونه شود. اینا وقتی شما داخل دیگه ببینید خودتان میبینید که یعنی اگر پیاز اینا کلان هم هست هیچ مشکل نیست. پیاز وقتی که گوشت حل شود پیاز هم امرش حل میشه و یک مقدار آب هم درش میندازیم. چند لحظه میگذاریم که گوشت و اینها دمی ها جوش بخوره و مساله و سیر و پیاز اینا همش حل شد. بینندگان عزیز، پیشترم قبل از اینکه پخته کردن دو پیازه ما شروع کنم بر شما گفتم که دلیل از اینکه من چرا خواستم که دو پیازه رو بر شما تهیه کنم این بوده که من از بسیاری کسا میشنم، از افغان عزیز خود میشنم که میگن ما امروز دو پیازه تهیه کرده بودیم یا دو پیازه جور میکنیم یا در صفحه های اینترنتی در یوتیوب اینا واقعا کار بسیار خوب است، کار بسیار نیک است. بعض خانم ها و یا میخواین که غذاهای تهیه کنن و در صفحه های پرتن که کسانی که مثلا علاقه دارن غذا را ببینن یاد بگیرن درست کنن. ما چندین بار تصادفاً سر خوردیم و دیدیم که اینا دو پیازه درست کردن که اصلا ما دو پیازه را نشناختیم که دو پیازه هست، چون دو پیازه به اون ترتیبی که اونا درست میکنن درست نمیشه، چون غذای دو پیازه غذای اصیل افغانی هست، باید به مرکب هم درست شود. دو پیازه را اونا به این ترتیب تیار میکنن که گوشت اینا را نرم میسازن و باز پیاز کلان توته میکنن، سرش مرچ دورمه و اینا میندازن، باز گوشت نرم شده را داخل از اون میندازن، شور میتن، باز در بشقاب میکشن، نامش میگذارن دو پیازه. نه خیر، دو پیازه اون نیست. دو پیازه چیزی هست که درست است که نامش دو پیازه هست، پیاز استفاده میشه، اما دلیل نیست که پیاز با گوشت فقط در داخل گوشت یک دانه پیاز و یک دو دانه سیر انداخته میشه و بس و گوشت خودش نال ما براتون نشان میدم که آب میندازیم میمانیمش که بخار بگیره، مثل از اینکه ما شوربا درست میکنیم اونم موتوری رو درست میکنیم میمانیم که بخار بگیره. خب شما ببینین بینندگان عزیز که گوشت با جوش خوردن هست و داخل دیگه هم که میبینید که بسیار گوشت بسیار مقبول رنگ هم توی زردگونه هم آبش کشیده. اینا یک مقدار ها دیگه داخلش میندازیم
میبینیم که اینا تقریبا برابر خود گوشت است و نان سر دیگ بسته میکنیم. میمونیم که گوشت بخار بگیره و نرم شود. میبریم گوشت هم میذاریم که نرم شود و ما در پیش تا که گوشت نرم شود در این غذا دال نخود هم استفاده میشه. دال نخود هم استفاده میشه و ما دال نخود ششتیم تر کردیم. بهتر است که دال نخود یک ساعت 2 ساعت بیشتر تر کنی چون بسیار باز هم هارام نرم میشه و هم بسیار خوب است. ما دال نخود توی آب که اینجا هست ماندیم مندازم خودشم تقریبا یا یک گلاس است بیشتر هم باید گفتم یک گلاس چای خوری ششته شدگی و ترش کردیم. این را میگذاریم که داخل آب بجوشه. اما یک چیزی که برای بسیار مهم است و من خودم شخصا خوشم میاد دال نخود باید بسیار نرم نشه چون اگر بسیار نرم شد اما کیفیتش از بین میره و خوشمزه نمی باشه. دال نخود هم میمونیم که جوش بیاد. در اون وقت میبینیم که دیگه بخار گرفته و دال نخود هم در جوش بردن است. بینندگان عزیز ما که پیشتر درباره این خوراک‌های افغانی ما یک نظر خودم است بازم هر کس خودش میدانه. مثل که پیشتر من گفتم برای شما دلیل پخته کردن امی کباب که امشب ما درست میکنیم یا دو پیازه که درست میکنیم همین بوده که من دو پیازه را بسیار اصلا دو پیازه اصلی را تا حال ندیدم که کس درست کرده باشد. اما با یک رقم دیگر درست کردن که مثلا مرچ دلمه انداخته که پیاز انداخته سرخ کرده اصلا دو پیازه درست است که پیاز برش استفاده میشه. اما همون شب که من طریق دو پیازه رو بر شما نشان میدم اگر کسایی که واقعا غذای اصلی افغانی رو یاد داشته باشن شاید تایید کنن که همین دو پیازه هست. و من خودم شخصا یک نظر خودم است که اگر ما شما غذای اصلی افغانی را درست میکنیم و در صفحه اینترنتی مندازیم از او یگان کسایی که بسیاری کسایی که میبینم مخصوصا کسانی که در خارج هستن شاید دسترسی به غذای افغانی نداشته باشن مجرد باشن یا که دخترای جوان یا بچهای جوانی که مثلا میخواین غذای افغانی رو یاد بگیرن وقتی که یک غذا و امو اصیل بودنش درست نمیشه اونا امو غذاها رو همونطور رفته میره و به نظر من کسی که میخواه یک غذای افغانی را تهیه کنه کوشش کنه که امو غذای اصلی را درست کنه. مثل که ما برای یکی از خواهران آشنا کردم که این غذای مثلا شوله را از برنج معین درست کرده بود و درش هیچ اصلا ماش نداشت دیگه پا و از این پیازه را گرفته بودن گوشت نرم کرده بود در سر یک پیازه انداخته بود و دو پیازه را من آشنا کردم که اینا غذای که شما میگین نیست. گفت مقصد هم نیست که یک غذا تهیه شود درست نیست. به نظر من یک غذا باید تهیه میشه تا جای حد آدم باید کوشش کنه که بتونه که حداقل 80% 90% همون غذایی که هست باید همون رو آدم درست کنه. خب وقتی که دال نخود جوش میاد روی دال نخود قف میگیره او رو میتونیم کاستوستو پس کنیم و اگر پس هم نکنیم خودش دوباره وقتی که پخته شود خود جمع پس کنیم بهتر است چون باز سر نمیکنه در غیر از او سر میکنه. و قسمی که تصمیم من خاطر همین بود که باید من غذا را درست کنم تا اینکه بسیاری کسا ببینن و بتونن که تهیه کنن و امید که مورد علاقه شما قرار بگیره. غذای بسیار خوب است بسیار مزه‌دار است و حال غذا در حالت آماده شدن است. ما حال چیزا رو ماندیم و پیازی که حلقه شده از پیش که ما او را حلقه کردم چون پیاز ببینین و به صورت حلقه‌ای درست میکنیم اینطور حلقه گرد و او را در آب یخ پرتیم چون امو تندی که است از بین میره و باز او را اگر دستتان بگیرین در بشپلین یا به حساب پچق کنین دتونی که کتکه شود چون همو تندی و ناش مبره بیرون. خب عزیزان ما حال سرکه را میدیم سرکه 5% یعنی بسیار ترش نمی باشه او را داخل یک کاسه دیگه مندازیم یک مقداری که
ببینیم که چقدر پیازه و پیازی که ما پیش از پیش رو حلقه کردیم در بین آب یخ او را گرد در حلقه میبریم و باز آب و متو در بین آب کمره دستان کمک پچک میکنیم که اموتوندی و ایناش برای دونه که بخیر تکه شو از بین بره یک مقدار شما به سرکه مندازم اگر یک کمک آوش هم مفته مشکل نیست چون سرکه خودش یک ترشی داره مندازیم کلش و امی سیری که هست ایران ما خودم اگر شما هم دوست ندارین نپتین اما من امی سیر رو مندازم روش چون مزیش میبره خوب خوشمزه میشه بعدا یک مقدار نمک روی کمره بریم که دیده شد یک مقدار نمک و روی از پیاز مندازیم و بعد از او بازم یک کمک سرکه و این گرد میکنیم و این تقریبا کوشش کنیم که یک نیم ساعت 20 دقیقه پیش یا یک ساعت پیش درست کنین بانید که امی سرکه و پیاز خود جذب کنه و کش کنه اینا درست شد و اینا رو ما منتظر هستیم که دار نخود و گوشت اینا نرم شود بعد از او بازم بهتون میگم که بعدا چی خواب کردیم خب بینندگان عزیز خواستم که تایی که باقی مواد درست شود با شما صحبت کنم بسیار خوش هستم از همه شما بازم سپاسگزاری میکنم که نه تنها برنامه آینه هنر بلکه برنامه آشپزی با شیلا هم از طرف هر کدامتان زیاد پسندیده شده و زیاد پسندیدید و همیشه پرسان میکنین همیشه موفقیت هایی که در برنامه ما داریم ما با شما شریک میسازیم و شما در هر جایی که میبینین واقعا به بسیار یک پیشانی گشاده و به بسیار یک واقعا مرا اینقدر شما دل میتین که من همیشه میخوایم که زیادتر برای شما کار کنم زیادتر کارهایی کنم که بهتر و خوبتر باشد در حالی که شرایط بسیار یعنی ضیق است شرایط کاری مثلا شرایط وسایلی که ما در اینجا هستیم واقعا اما بازم کوشش میکنیم که بهترین کوالیتی و بهترین چیزها رو ما با شما داشته باشیم و باز هم از هر یک شما از هر یک بیننده‌ای که واقعا همیشه با ما لطف و مهربانی داشتن و در هر جا از کارهای ما تشویق کردن تشکری میکنم خب عزیزان گل بازم میریم یک آهنگ میبینیم پس دوباره برمیگردیم به برنامه نکرده مقبولی دو چشمایش مرا دیوانه کرده ای دختره که کابل به دلم خانه کرده مقبولی دو چشمایش مرا دیوانه کرده کاش وقت شوه بریم به خانش خواستگاری عروسک خود بسازمش بزاری زاری عاشقی چی سخته دل ده ترس لرزه است به عشق و محبت زندگی چی تلخه
کاش وقت شب بریم به خانش خواستگاری عروسک خود بسازمش بازاری زاری عاشقی چی سخته دل ده ترس لرزه است به عشق و محبت زندگی چی تلخ است یک لحظه نگاهت غم ها میکند گم شیرین خنده‌های آرامش دردم این دخترک کابل در دلم خانه کرده مقبولی به چشمایش مرا دیوانه کرده کاش وقت شب بریم به خانش خواستگاری عروسک خود بسازمش بازاری داری عاشقی چی سخته دل ده ترس لرزه است به عشق و محبت زندگی چی تلخ است عاشقی چی سخته دل ده ترس لرزه است به عشق و محبت زندگی چی تلخ است. خب بیننده های عزیز من آهنگ خوش شما آمده و در حالی که شما آهنگ لذت می بردین می دیدین ما هم اینجا دانه خود ما که میبینین من آریان جان در کمره براتون نشان میده که بیخی دیگه پخته شده نه سخت و نه نرم بسیار یک همطور ملایم و بسیار خوبش و همچنان گوشت بسیار مقبول و همطور رنگ بسیار خوب شما میبینید که رنگش همطور زرد چون زردچوبه استفاده کردیم و آبش هم میبینید مثل یک کمک برابر خود گوشت و گوشت هم بسیار نرم و ملایم و بسیار خوب شده یعنی این که کباب ما تیار شده دو پیازه درست شده و ما اینو بر شما را باز میکشیم که شما ببینید طبق معمول دو پیازه در قوریای کلان کشیده میشه بسیار مقبول در زیرش نان پرکی چینده میشه و مواد لازمه همش داخلش مانده میشه در سرش گشنیز تازه و مرچ سیاه اینا انداخته میشه باز در رویش دیگه پرکی مانده میشه در روی سرخان آورده میشدن یا میشه یا در روی میز باز از او هر کس یا یک که در یک جایی نوش جان میکنن طبقی که معمول بوده در سابقا که ما از کلانای خود شنیدیم در یک قوری میخوردن و حال چون همه بشقاب و قاشقی ندارن جدا میکنن و نوش جان میکنن بسیار یک غذای خوشمزه هست پیش از این که ما غذا رو بر شما در قوری بکشیم و شما ببینید من خواستم یک فکایی بسیار خوب براتون بگویم که مرا زیاد خوشم آمد گفتم شما هم بی فکایی رو بشنوین خب یک خانم بسیار کهنسال تقریبا 90 ساله بوده دیگه بسیار پیر و زهیر بوده این رفته پیش یک عکاس رفته و یک دونه عکس خدا برده پیش از عکاس گفته که بچه من عکس مرا جور کو خب عکاس سعی کرده گفته خب مادر جان جورتان میکنم چند سال جوان جورتان کنم فتوشاپ کنم میره چند سال کجا را مثلا چون کایروتان بگیرم میایتان رنگ بکنم گفت نه اصلا دیگه پار خوش ندارم نمیخوایم که چون روی بگیری یا درست کنی عکس اما تو سعیز خب یکاس پرسان کرد خیلی مادر جان پس که درست است چون خودت پیش ما آمدی پس چی میخوایی که از یک عکس من چی جور کنم گفت که من میخوایم که در یک عکس هم یک لاکت بسیار مقبول یاقوت که همونطور دانه‌های بسیار الماس گرانبها داشته باشه در این برمه درست کو و اما چنان گوشورایش عین چیز درست کو همونطور یاقوت‌های خوب کلان و الماس‌های بسیار نایاب داشت بتی و یک دو دانه دستبند بسیار مقبولم به می بتی رنگ از میسید و یک چند دانه انگشتری‌های بسیار مقبولم که دانه‌های یاقوت
و زمرات داروهای بسیار قیمت بها داشته باشه و الماس هم درش کار شده باشه. وقتی عکاس گفت که خب مشکل نیست مادر جان، ما بر شما درست میکنم، اما یک رقم برش کنجکاو شد. گفت چرا میخوایی که عکس را درست کنی مادر؟ چرا میخوایی که این قزیورات در بین عکس درست کنی، در بین عکس درست کنی؟ گفت هیچ بچه دیگه میخوایم که بعد از این مرگم امی آرسایم جانشان برای پالیده و بپالن که نمی زیورات ما برای کجا پال کردیم. از او خاطر ما میخوایم که زیورات در گردن و روی گردن ما درست کنی. خب عزیزان، امید که فکای خوش شما آمده باشم. غذام تیار شد و قسمی که ما بر شما پیشترم گفته بودم دو پیازی اصیل افغانی همین چیز هست که ما درست کردیم برای شما. امید که شما دیده باشین، لذت برده باشین. پس نال میریم دو پیازه رو بر شما میکشیم و شما هم ببینیم که چی رقم دو پیازی ما درست شده. بسیار رنگ و روخ بسیار خوب. و خب این نان پرکی که در افغانستان عزیز ما این نانا به صورت چارپنجه یا گرد درست میشن و بسیار معقول، اما ما اینجا امروز ایره گرفتیم و ما به می ترتیبش پیدا کردم. خب ازش کده غنیمت هست، بالا مدقل همین چیز پیدا میشه. ایره در زیر غوری. خب ما غوریگه خورده گرفتیم چون فقط میخوایم شما ببینید، اما غوریای بسیار کلان شما میتونید که بکشین. گوشت در گوشت قسم که من پیشترم گفتم، اگر گوشت استخواندار باشه بسیار پرکیف و بسیار مزه‌دار میآید، بسیار خوبش میآید. این رقمی که شما دیدین این گوشت در یک مقدارش یعنی گلوت نمیشه هیچ مواد یکی به دیگر و دال نخوده در بغل دیگیش میمونیم. و از این پیازی که ما پیش از پیش ایده در سرکه و سیر و نمک اینا گرد کرده بودیم، از اینا میگیریم میکشیم. قسمی که من بیشتر گفتم، ما پیاز دو رنگ گرفتم چون بسیار مقبول میاد در دیزاین و ایناش. اگر شما مثلا میمان داشته باشین یا اگر خودتان نوش جان کنین، بازم همیشه مثل که گفتیم میگه که آب از روی کاسه خورده میشه، یعنی بسیار مقبول معلوم میشه. پیازش رو مندازین مقدار که خودتان میخواین. ما چون بشقاب میخوایم جور کنم که شما ببینین و از این سرکه که هست در اضافه میکنین در پیاز. و از این شروعی که داخل دیگ هست من این چمچه رو بگیرم که از این بهتر میشه. در روی خود گوشت شروعی که به دیگ است اضافه میکنیم. هر مقدار که شما خودتان دوست داشته باشین، اما فکر میکنم که کافی است. و من پرسه که پیشترم بر شما گفتم، یعنی گشنیز اینا بدل خودتان است، اما مقبول معلوم میشه. مرچ سیاه بسیار اهم است، بسیار مهم است، یعنی به سر گوشت انداخته میشه. و بعدم از امی خود گشنیزا ما توتک کردیم مندازم سرش یک کمکی. این هم تو پیازی ما که تیار شده. آرین جان عزیز از نزدیک بگیرمش بخیر. بعد از او باز من نانش داخل سرش میمانم
که ببینین که چی رقم یعنی سرویس میشه، چی رقم در میز مانده میشه. دو پیازه و دو پیازه اینمی هست که من بر شما درست کردم. امید است که شما خودتان هم درست کنین از این دو پیازه و نوش جان کنین و بسیار طعم و ذائقه خوشمزه دارن و کارشون هم بسیار آسان هستن. خب بیننده های عزیز، این بود دو پیازه که امشب من بر شما تیار کردم. امید که خوش شما آمده باشه و بتونین که از این استفاده کنین و خود شما هم درست کنین. ماشاءالله همه شما لایق هستین، میفهمم. اما باز هم خواستم برای کسایی که میخواین یاد بگیرن، برای کسایی که میخواین یک چیز متنوعی پخته کنن، امشب یک برنامه آشپزی داشته باشیم با شیلا. خب خوش هستم که باز هم با شما بودم با برنامه آینه هنر و با برنامه آشپزی با شیلا. مرا فراموش نکنین. فعلا از شما خداحافظی میکنم و پناه خداوند باشین و ببینیم که هفته دیگه ما با کدام برنامه به شما میایم. خداحافظتون. خداحافظ.